یه دو تا از اینا هم پس به ما بدید. خیلی خوبه، خفنه. بریم اینجا بشیم دوباره پهلو شهر. پاپ پوشیده تا برسیم بالاخره میشه شب دیگه. خیلی قشنگه. بیا. مهمی نیست سامون زندگی چیکار کنیم؟ معامله زیاده 50 اینجا خوشگله. کوچیک‌ترش نداری؟ کوچیک‌ترشون اینه.
خیسش هم که نکنی خونک میمونه. 2 تا میبریم. خواهی کرد چیز میشه نشکنه. این برای خیس کردن دیگه. نه اما آب خودش اینه. خیس هم نمیم هم داخلش که بریزید. بشود چند بار خونک میکنه آره. خودش نم پس میده خیسش. سیاه درونی بردارم عکسی بهش دارم سیاه معمولین فردا میره تو دنیا چی بهت بگم اونه اگر یه بار دیگه بخوام بنویسم او پیس او داره میاد تو تنمیش نیست شاید بخی او نه نه اون توی میگم 550 میدن در بچه همون میگه حالا امشب تست میکنیم هفته دیگه میاد. دادی؟ بس بالا بکنه همه توی بازه سنگه همچی جیگش هم خوبه بوده که یخشاشه او حالا تاورو اینا فرصت برای اسکن کردن. آره تبریز از یه نمایشگاهی بود یه شهر کلی اینجا نمایشگاه زده بود خرید کرد این چیز میده نه میای بگیریم؟ میای؟ نه بعد شما نگاه شما بیاین این جای مخصوص جواز نمیدن؟ جواز نمیدن؟ کنار آب هوای شده آپولم دیر آمده چرا؟ خب جمله رو یاد اینجا اگه رامش رو بشنم 3 صبح 4 صبح
نداری؟